سلام و درود خدمت تمام عزیزان و سروران گرامی. این ویدیو در مورد سنگ کوارتز که یه چند تایی هم اینجا گذاشتم، دستگاه هم آوردم که سختیشو بگیرم و اینکه خلاصه هر چیزی که در مورد سنگ کوارتز اطلاعاتی هست بهتون بدم. سنگ کوارتز یکی از معروفترین، فراوانترین و گسترده ترین مواد معدنی هستش که روی زمین وجود داره و در تمام نقاط زمینم یافت میشه و در همه دماها ایجاد میشه. یعنی حالا بعضی سنگ ها یه دمای مخصوصی میخواد برای اینکه تولید بشه، ولی سنگ کوارتز نه، اساسا در همه محیط های معدنی وجود داره و سازنده اصلی و اولیه بسیاری از سنگ ها هستش. یعنی زیر مجموعه تمام سنگ ها سنگ کوارتزه. به خاطر همین حد اکثر تنوع مواد معدنی در بوروکراسی، عادات و رنگامیزی های مختلف در سنگ کوارتز وجود داره و اینکه در سنگ های آذرین، دگرگونی و رسوبی خیلی یافت میشه. بهترین جا هم حالا جایی است که گفتم، حالا تو شرایط محیطی در برابر هوازدگی مکانیکی شیمیایی بسیار مقاومه و اینکه کوارتز در همه جا فراگیره و فراوانه، هم با دوامه و هم معادن قابل استخراج در سراسر جهان به وفور وجود داره. ترکیبات شیمیایی سنگ کوارتز مثل خیلی از سنگ ها اینه، از یک قسمت سیلیس و دو قسمت اکسیژن تشکیل شده و از نظر شیمیایی دیوکسید سیلیکون نام داره. ترکیباتی که بهش میگن خواص سنگ کوارتز یکی از مفیدترین مواد طبیعی موجود در جهانی که خیلی هم خواص زیادی داره. قیمتش هم بر اساس نوع کاربردش فرق داره و بستگی به نوع و کاربرد این سنگ داره. معادن سنگ کوارتز تو ایران هم موجوده، یعنی مثل همه کشورها، چون بیشترین حالا سنگی که یافت میشه کوارتزه، تو همه کشورها یافت میشه. کاربرد زیادی داره. سختی سنگ کوارتز بر مبنای موس 7. دستگاه هم آوردم، سختیش هم براتون میگیرم. دستگاه رو روشن میکنیم، روی عدد 4 تنظیم میکنیم مثل همیشه و حالا یه دونه از اینا سختیشو براتون میگیرم. سختیشم 7. خب اینم از سختی سنگ کوارتز. خب بسیار با دوام و مقاومه در برابر مواد شیمیایی یا تماس با موادی که حالا وجود داره و هیچ اثری نداره. حالا ویژگی هایی که سنگ کوارتز داره کاربردش رو خیلی زیاد کرد. مثلا ویژگی الکتریکی و مقاومت در برابر حرارت باعث شده که خیلی این سنگ ارزشمند بشه و تو خیلی از محصولات الکترونیکی هم استفاده میشه. حالا به دلیل درخشش بالا به عنوان سنگ قیمتی و همچنین تو ساخت انواع شیشه استفاده میشه. یکی از اولین کاربردهای کوارتز در دوران باستان به عنوان سنگ چخماق بوده که خیلی وقتا آتیش باش روشن میکردن و اشیای تیز مانند اون سرنیزه هایی بود که از اون قبرستون قدیمی جمع کردم، مثل همون سرنیزه ها حالا یا چاقو و غیره استفاده داشته. یکی از کاربردهای دیگه سنگ کوارتز اینه که به عنوان یک ماده ساینده استفاده میشه. خیلی ها میپرسن که سنگ آسیاب که الماس توش به کار رفته، یه توضیح بده. سنگ آسیاب الماس به کار نرفته، خیلی ها اشتباه میگیرن. از ماسه کوارتز یا همون سیلیس های ریز آسیاب شده برای این کار استفاده کردن تو سنگ آسیاب و به عنوان پاک کننده و محفظه آسیاب و برای سنباده هم استفاده شده و حتی برای اره زدن از این سنگ خیلی استفاده شده.
تو باستان هم زیاد استفاده کردن. همین سنگ آسیابی که گفتم خیلی ها فکر میکنن الماس رو به کار بردن، در صورتی که کوارتز به کار بردن. یک کوارتز مخصوصی است که تو سنگ آسیاب به کار میره که برای ساییدن حالا هر چیزی، حالا برای مواد غذایی، برای سنگای دیگه، برای هر چیزی استفاده میشه. یکی دیگه از کاربردهای کوارتز چون مقاومت بالا داره در برابر مواد شیمیایی و گرما، از اون به عنوان ماسه ریختگری استفاده میشه. چون دمای ذوبش حالا نسبت به بیشتر فلزات بالاتره، اونو به عنوان قالب یا هسته ریختگری استفاده میکنن و قالب میسازن برای وسایل دیگه که بتونن اون حالا فلز یا اون چیزی که ذوب میکنن تو اون قالب اجرا کنن. برای ساخت آجر نسوز هم استفاده میشه، البته از شن کوارتز. خود کوارتز رو ریز ریز میکنن و برای ساخت آجرهای نسوز استفاده میشه. تو صنعت نفت هم خیلی کاربرد داره. من حالا کاربردهای سنگ کوارتز چون زیاد بود گفتم همشو نگم، فقط یه تعدادشون رو بگم که خیلی وقت ویدیو زیاد نشه. یکی از مهمترین کاربرداش اینه که ابزارالات و تجهیزات بسیار دقیق مثل ساعت، سیگنال‌های رادیویی، تلویزیونی استفاده میشه، به خاطر اینکه فرکانس دقیق و پایداری داره و همین حالا دقیق بودن این سنگ باعث شده که خصوصیات حالا یا مواد معدنی طبیعی که درون این سنگ وجود داره، توانایی مثلا توانایی لرزش در فرکانس های دقیق داره و خیلی هم اگه شنیده باشین تو ساعت سنگ کوارتز به کار میره، برای اینکه چون دقیقه ثانیه رو به هم نمیریزه. قبلا هم خیلی از این سنگ های قیمتی گفتم که زیر مجموعه کوارتز بودن، توضیح دادم، مثل آمیتی، سیترین، کوارتز گل روز یا کوارتز دودی، عقیق، آوانتورین و غیره که اینا با ساختار ریز بلورین زیر مجموعه سنگ کوارتز هستن. تو یکی از ویدیوها توضیح دادم 99% سنگایی که موجوده زیر مجموعه سنگ کوارتز هستن. مواد تشکیل دهنده شون خود سنگ کوارتز که باعث شده اون سنگ حالا تشکیل بشه. اینم اطلاعاتی بود که گفتم در مورد سنگ کوارتز، حالا تا جایی که میدونم بهتون بدم. سختیش هم که گفتم بر مبنای موس 8 و اینی که خیلی ها میپرسن حالا تو سنگ آسیاب الماس، آسیاب الماس نیست، کوارتز به کار رفته. این هم اطلاعاتی بود که خیلی ها پرسیده بودن. خب لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، حمایت کنین. اگه سوالی چیزی هم باشه در مورد سنگ های دیگه در خدمتم. تا ویدیوی بعدی سلامی دوباره، یه آموزش دیگه، بدرود.